معرفی و چشمانداز. دویر یک پلتفرم ابری مدیریت کسب و کار است که ERP، MRP، CRM، منابع انسانی، اسناد الکترونیکی و فرآیندهای هوش مصنوعی را یکپارچه می‌کند. چالش اصلی: ابزارهای پراکنده باعث تکرار داده، تأخیر و خطا می‌شوند. ERP‌های سنگین پرهزینه‌اند و انطباق نباید دستی بماند. یک پلتفرم، یک داده. دیویر فروش، حسابداری، انبار، حقوق و عملیات را در پایگاه داده مشترک متصل می کند. داده یک بار وارد و امن استفاده می شود. نه مرکز کسب و کار. فروش و CRM، انبار، مالی، منابع انسانی، تولید، مدیریت، گزارش، یک پارچه‌سازی و دستیار روی یک هسته کار می کنند. ساختار در اعداد: 1098 ماژول، 769 جدول، 234 نقطه API، 18 زبان و 214 پروفایل صنعتی معماری مقیاس پذیر می سازند. از میدان تا دریافت: پیشنهاد، سفارش، ارسال، فاکتور، دریافت، حرکت انبار، بارکد و کار میدانی در یک زنجیره پیش می رود. مالی و حسابداری: دفتر کل، صندوق، بانک، بودجه، جریان نقد، اسناد الکترونیکی، تلفیق و حسابرسی با قواعد مالیاتی محلی سازگار می شود. نیروی انسانی و تولید: حقوق، حضور، مرخصی، شیفت، پرونده پرسنلی، BOM، دستور تولید، ظرفیت و کیفیت مدل. دستیار هوش مصنوعی: پرسش طبیعی، گزارش، هشدار موجودی، خلاصه سند و تحلیل تصویری پشتیبانی می شود. تغییر داده بدون تایید انسان انجام نمی شود. مهندسی مدرن: تایپسکریپت، ریاکت، API First، PostgreSQL، جستجوی برداری، PWA، QR، بارکد و OCR سرعت و امنیت می دهند. امنیت و دسترسی: جداسازی سازمان، نقش‌ها، رد پای حسابرسی، دسترسی رمزگذاری شده و سیاست نگهداری داده را کنترل می‌کند. سازگاری صنعتی: غذا، قطعه، ساختمان، نساجی، خدمات، تولید و تجارت با فیلد، گزارش و فرایند اختصاصی پشتیبانی می‌شوند. ساختار جهانی: زبان، ارز، پروفایل مالیاتی، سند الکترونیکی، حریم خصوصی و پرداخت برای هر بازار تنظیم پذیر است. مدل بسته‌ها: بسته‌های آغازین، حرفه‌ای، تجاری و سازمانی بر اساس کاربر، شرکت، شعبه، ماژول و پشتیبانی رشد می‌کنند. جایگاه بازار: دیویر عمق ERP را با تجربه ابری ساده ترکیب می‌کند و ERP، MRP، CRM و منابع انسانی را یکجا می‌آورد. انطباق: مالیات، فاکتور الکترونیکی، حقوق، نگهداری، حریم خصوصی و حسابرسی با قواعد قابل تنظیم و حقوق محلی مدیریت می‌شود. نقشه راه: بانک، حافظه سازمانی با هوش مصنوعی، تطبیق خودکار، استانداردهای منطقه‌ای و ساس چند منطقه‌ای در اولویت است. ارزش شرکا: پایلوت با اتاقها، نمایندگان، مشاوران و صنایع فرایند واقعی را می‌سنجد و بازخورد را وارد محصول می‌کند. چشمانداز 3 ساله: هدف، رشد از سیستم عامل کسب و کار منطقه‌ای به پلتفرم ساس جهانی، امن و چند زبان است. همکاری، دموی زنده، پایلوت، تحلیل نیاز و کانال بازخورد تحول دیجیتال قابل اندازه‌گیری ایجاد می‌کند. سپاسگزاریم. دویر، فناوری مدرن، داده امن و تجربه عملیاتی را به هسته دیجیتال کسب و کار تبدیل می‌کند. دمو و ارزیابی: نمایش زنده، بررسی فرایند و پایلوت نیاز سازمان را می‌سنجد و بسته یک پارچه‌سازی و انطباق را روشن می‌کند.